السلام علیکم دوستان عزیز، همزبانان رویاها. درباره دوستی میخواستم یک چکنم ویدیو کنم. شاعر بزرگوار میگه که میرزا ترسنودکی تو توانی دوستان را گم مکن، دوستانی مهربان را گم مکن. دوست آید سخت در آغوش گیر، رسم خوبی تاجیکان را گم مکن. ما تاجیکا چقدر چی هستیم که دوست هستیم، دوستی را نزدیبینیم، مهمون آزار نزدیبینیم. این چونین میگه که آدمان از دوستی یابند بخت، دشمنی آرد به مردم روزی سخت. میگه که نهالی دوستی بینشان که کامی دل به دست آرد، نهال دشمنی برکن که رنجی به شمار آرد. خب این درباره دوستی مثل که شعرهای زیاد است. این چونی میگن که دوست سه قسم میشه: دوست جانی، زبانی و نانی. زبانی و جانی. نانی رو میگه نان میدی از در بیرون، زبانی رو زبانی خوش بگو بگی سیغلان، و دوست جانی رو جانت رو بفروش رو به خود بخر. بعد در بابت دوستی از نقطه نظر اسلام در حدیث پیامبر آمده است که آن کسانی که همدیگر رو به خاطر خداوند دوست می‌دارند، کسی که همدیگر رو به خاطر خداوند دوست می‌دارند، هم شهر هم باشه به خاطر خداوند دوست، اگر داری خش هم باشه به خاطر خداوند دوست داری، کسی را که ملتی از ملت دیگر کسی را به خاطر خداوند دوست داری، در حدیث پیامبر اومده می‌فرماید که پیامبر محمد صلی الله علیه و میگه کسی که به خاطر خداوند همدیگر رو دوست می‌دارند، در روز قیامت در سایه خداوند برمیخیزند. در سایه که گفته بودم در ویدیوهای گذشته که 20 سانتی متر افتا با ما نزدیک می شود. حاضر ما افتا با نمیبینیم که چقدر دور است. هم روز قیامت 20 سانتی متر افتا با ما گرمیش، شعاع افتا با ما گرمیش میرسد. در همون حالت سایه پیدا میشد که بنده ها رو سایگی میکند و یک گروه یعنی انسان‌هایی که به خاطر خدا همدیگر رو چی میکنن، دوست داشتن در این قیامت، یک گروهش. خب یک دوست اون باشد که گیرد دستی دوست در پریشان حالی و در حال ماندگی، کسی که در دشواری دوستش رو یاردن میکند، یا که همون دوستی که به خاطر خدا دوست داشته است، هموطنش رو به خاطر خدا دوست میداره، همسایه‌اش رو، همسیفش رو، همکارش رو، هم دینش رو، مثال از دیگر ملت هست مسلمان است به خاطر الله تعالی دوست میدارد. کسی که به خاطر خدا دوست میدارد و در دشواری دستگیریش میکنه، این هم در روز قیامت او در سایه خدا میخواهد. و این چونین در چیز آمدگی است که در چیز ما تاجیکو نظر گفتگی میشونه. ما تاجیکو دیگه خیلی آدم رو دوست می‌داریم، احترام میکنیم. حتی ببینین که در کافکاس، چچنیا، تاجیکا رو به دو خصلت ما دوست می‌دارن. شما در ویدیو گفتگیم با یک بار دیگه با شما رو باید براتون بیارم، برای که از انسان ها هران شاتشتگی هم بسیار و سوال میتیم و در کامنتری چچن ها ما رو به دو خصلت ما دوست می‌دارن. اول میگن که شما پیش از ما مسلمان شدگین، دومیش که در شما دروغگوتون کم است. از سومیش ما اعلام میکنم که ما مهمون نوازی ما از همه ملت های عالم فرق میکنن. ما مهمون نوازیمون، دوستیمون، چی میگن، یاردم کردنمون همدیگر رو، دستگیریمون همدیگر ما فرق میکنن. بله، این موضوع درباره دوستی بود که دوستی رو جستجو داریم ما، از امانی گفتگو داریم ما. یعنی بوده یادم اومد. بله، با در بابت خشتواری اومدگی است که خشتوار خبر نمیگیرد آدم تسته که پدر مادر خواهر دارد. میگه که ای برادر خاکی پایت توتیا، گر تو ما رو دوست میداری بیا، ما که مردیم زی فراق روی تو، بعدی مردن خواه بیای خانه یا. این مثال شعر نسبتی خشتباری که جانی هستند در چیزی همین است. دوستی درباره امن خشتباری است. دوستی خشتباری بود دیگه خیلی در از قیمت برکشته می شود. این رو سیله رحم میگویند. دوستی کردن بین خشتبار، سیله رحم و اجازهش وزنین است. او دوست داشتن به خاطر الله تعالی، کسی دوست دارد در سایه خداوند میخزه، برای خودش مثال میکند، محنت میکند، راحت ببینه در سایه خداوند میخزه. برای سایه خداوند خستن هم کاری آسان نیست. یا کسی دوست داشتن، یا کسی دستگیر کردن. این ما در شهر رسیم خواهر مسلمانی اوروس 3 سال ما رو در خانه شو، میگه به خاطر خداوند، مثلا به خاطر الله تعالی دوست میدارم، میگه پرپسکه به پول ما رو کردگی، به پول 3 سال بدن آسان نیست که یک سالش 25,000 روبل. برای قیامتش محنت میکنه، قیمت از سوی خداوند میخزه انشاءالله.
و بعضی وقتا برای ما را پروداکت هم میاره به خاطر الله تعالی میگه پروداکتتون یک دو هفته در یک مدت بر میاد پاپوتی مدت پروداکت داده میره به خاطر الله تعالی. همه اینا به خاطر الله تعالی که میکنه در سایه الله تعالی ان شاء الله که میخزه. کسی از ما کنه کار کنه میسو کسی را بسون به هیچ میسو یاردم کنه پرپیسکا کنه میسو یا که بلیط شخره یگان جوری کنه به خاطر الله تعالی یا که یک آدم خانه اجاره گرفتنی میسو که یاردمش میکنه یگان سون میتونه به خاطر الله تعالی اینم دستگیر قیامتش میشود در سایه خدا میخزه. یا که کس بیمار است میسو سپورت деньги میکنن به خاطر الله تعالی اینم دستگیر قیامتش میشد. یا که یک کسی میان رای میکنه برای همسر شدن شاید دختره که میان رای میکنه که هم برادر به همسری بگیرد یا که برادر رای میکند که دختره که به همسری بگیرد یا که دختر بچه رو به همسری بگیره به خاطر الله تعالی اینم سبب سوی قیامت میشد. شوهر به خاطر الله دوست داشتن همسر به خاطر الله تعالی دوست داشتن اینو همش سبب چی میشه فرزند به خاطر الله تعالی باید دوست داریم به خاطر الله تعالی دوست می‌داریم او فرزنده تربیت خوب میدیم اینم سبب سایه قیامت در سایه خدا نخستن میشود. افته باز ما نمی‌بینیم چقدر کیلومترها دور است چقدر گرمیش تابستان حس می‌کنیم که همسه وقتی که افتاب به ما نزدیک میشود شعاع افتاب نه افتاب خودش نزدیک میشود 20 سانتی متر 20 سانتی متر یک پنجه دستم خسته نمی قدم افتاب نزدیک میشود. بله 20 سانتی متر درهم آسان نیست که بس سویه پیدا میشه که سویه میکنه چیزی که به خاطر الله تعالی یک از مشکلی داره میگه که مرا یاردم کنه دستون در کاره به خاطر الله تعالی یاردم میکنه که انا بیان سببی سویه در سوی خودمون خستن میشه. بله خب подписаться лайк و поделиться فرمایید التماس لایک بسیار که این ویدیو رو آدم تماشا کنه بسیار ویدیوی منفعت‌آور است و поделиться کنین подписаться کنین در پیش ویدیوهای جالب شما رو انتظار است ان شاء الله.